به نام خدا، با جلسه 13 آموزش مقدماتی نرم افزار سالیدورکس در خدمتتون هستیم با مدل سازی یک قطعه جدید که یک پروانه هست. ابتدا باید عرض کنم که خب تمام ابعاد اندازها توی این طراحی به اینچ هست، یعنی تغییر واحدهایی ما اینجا خواهیم داشت. یه شکل به صورت، حالا من یه مقدار این بزرگتر کنم بهتر، یک شکل 1/4 بیزی اینجا داریم و یک مستطیل مانندی که این رو حول این محور مرکزیش دوران میدیم که اون مغزی اصلی پروانه تولید بشه. بعد در واقع سطح مقطع یک پره رو، البته دو تا سطح مقطع داره، یک سطح مقطع در جایی که متصل میشه به مغزی و یک سطح مقطع با فاصله ای از اون مغزی تشکیل میشه. این دوتا رو جداگانه ترسیم میکنیم که هر دوتاش هم از طریق شیارهایی که از 3 point arc slot استفاده کردیم اینها تولید میشن و بعد به وسیله لافتد باس بیس این به هم دیگه در واقع متصل میشن که یک پره رو تشکیل بدن. بعد از اون ما یک دایره روی صفحه فرونت رسم میکنیم و دستور میدیم که محیط پیرامون دایره رو هر چی که هست تراش بده. عملا کات اکسترود رو به نحو خاصی اینجا ازش استفاده میکنیم و بعدش میایم به تعداد 8 عدد حول محور مرکزی دوباره این پره ها رو تکرار میکنیم و بعد از اون یک سری فیلت هایی باید بزنیم رو سر تمام پره ها و ریشه تمام پره ها فیلت با شعاع 1/10 اینچ ایجاد میکنیم و یک سوراخ ساده یا سیمپل هول روی صفحه پشتی اون مغزی، که اگر من این مغزی رو در نظر بگیریم صفحه پشت این که یه دایره هست، یه سیمپل هول اجرا میکنیم به عمق 1 اینچ و قطر 8 اینچ و بعد چون سیمپل هول یه شرایط خاصی برای تولیدش وجود داره باید بعدش اصلاحیه‌ای روش انجام بدیم و محل دقیق مرکز رو اصلاح بکنیم. خب بریم برای شروع. خب من صفحه پارت رو باز کردم، میرم تو صفحه رایت پلین و یک ترسیمه اینجا انجام میدم. وقتی اسکچ رو بزنم خودش نورمال تو میشه. از مبدأ مختصات خب من فراموش کردم اول این رو انجام بدم که وارد گزینه تولز میشم، منوی تولز، بخش آپشن و در برگ داکیومنت پراپرتی و قسمت یونیت این رو به IPS یعنی اینچ پاوند سکند تغییر میدم. این رو اوکی میکنم و الان دیگه ابعاد اینچی خواهد بود. خب من این رو به اندازه 2 اینچ مقدار دهی میکنم به صورت افقی، بعد 1.2 دوباره 2 اینچ اینجا کلیک میکنم و دوباره از مبدأ یه 2 اینچ هم اینجا خواهم داشت. خب دستور لاین رو ازش خارج میشم و اینجا از ابزار پارشیال الیپس یعنی بخشی از یک بیزی رو اینجا میخوام رسم کنم. خب اول مرکز، بعد یک سر قطر کوچک، بعد سر دیگر قطر بزرگ. این میشه مقادیر و محلی که من کمان رو میخوام بزنم هم اینجا مشخص میکنم و این کمان اینجا به اتمام میرسه. از دستور کمان خارج میشم، این خط اضافه رو اینجا پاک میکنم، یه سنتر لاین اینجا ایجاد بکنم دیگه. عملا به محضی که وارد دستور بشم خودش همه چی رو تشخیص میده. الان اینجا ببینید من وارد بخش فیچرز میشم، ریوالو باز، و خودش همه چی رو تشخیص داده و تکمیل کرد. خب الان من به موازات صفحه رایت پلینی که الان داشتم کار میکردم یک صفحه دیگری ایجاد میکنم با رفرنس جیومتری پلین و به اندازه 8 اینچ مقدارش رو تعیین میکنم. حالا اگر من این رو چک کنم متوجه میشید که بله این 8 اینچ اینجا قرار گرفته و این رو تعیین میکنم. حالا فعلا من تو گام اول کارم با خود رایت پلین هست و دوباره نورمال تو رایت پلین اسکچ جدیدی من باید ایجاد بکنم که گفتم از 3 point arc slot استفاده میکنم. مقادیرش رو دارم، میدونم که اگر که من بیام از یه سنتر لاین اینجا استفاده بکنم، در واقع همون لاینیه که فور کانستراکشن هست، یعنی تفاوت آنچنانی توی نحوه ترکیبش وجود نداره، با این تفاوت که
اسکچ موقع اجرا که میخواد وارد بخش فیچرت ها بشه، سنتر لاین رو مگر برای حالتهایی که به عنوان محور تقارن یا محور دوران یا مثال اینچنینی ازش استفاده میکنه، خود خط سنتر لاین یا فور کانتراکشن رو خط واقعی نمیدونه که بخواد حجم دهی بکنه بابت اون خط. خب اینجا من میام برای ابعاد اندازه هایی که دارم از این استفاده میکنم. میگم که یک 3/10 اینچ از این قسمت داشتم، این رو اصلاح میکنم به 3/10 و یه 7/10 هم 75 هم اینجا دارم، 75. خب برای اینکه این تکون نخوره من این نقطه رو فیکس میکنم و بعد دوباره سنتر لاین رو انتخاب میکنم. میدونم از اینجا 2.2 اینچ فاصله دارم و این رو هم امتداد میدم. خب نه، این باید کاملا عمودی باشه. دوباره وارد سنتر لاین میشم، این رو اینجا اصلاح میکنم. خب همچنین میدونم که از مبدأ مختصات اگر نیم اینچ بیام پایین و یه خط افقی ترسیم بکنم، میرسم به محل تلاقی که انتهای شیار کمانی مونه. خب من برای اینکه مقادیر جابجا نشند این نقطه رو فیکس میکنم و این دو نقطه رو من با اجازهتون فیکس میکنم. حالا میام از این ابزار استفاده میکنم 3 point arc slot. خب نقطه اول که نقطه تلاقی این دو خط هست، نقطه دوم شعاع. حالا شعاع فعلا محل بحثمون نیست چون میتونه تغییر بکنه فعل بعدن، ولی حدودی من روی مثلا شعاع 3 یا 3 خورده نگه میدارم چون شعاع 3 مد نظرم هست و پهنا که اون هم باز بعداً قابل تغییر هست، ولی پهنا رو هم میدونم که 3/10 خواهد بود. این رو هم یه چیز حدودی نگه میدارم. حالا برای اینکه دوباره این تغییراتی که گفتم آرک اصلی رو تغییر نده، اول میام اینجا این شعاع رو 3 میذارم، یعنی مقادیر رو اضافهش رو پاک میکنم که بشه 3 اینچ. چرا 3 رو ایجاد نمیکنم؟ خب این شعاع رو من دستی اطلاع میکنم به حدود مقادیر 3. خب که حدوداً 3 درسته، با این تفاوت این مقدار اینجا باید درست باشد، این هم که این درست. خب این رو من اینجا نقطه مرکز آرک رو فیکس میکنم. وقتی مرکز آرک فیکس شد دیگه من میتونم پهنا رو هم اینجا اصلاح بکنم، مقدار 3/10 اینچ بدم. خب اینجا دیگه این معنی صورت میمونه. خب اینو من تایید میکنم، زیاد اختلاف ایجاد نمیکنه، در حد چند هزارم اینچ هستش. خب من این رو تایید میکنم و میذارمش کنار و بعد یک آرک دیگری یا 3 point آرک اسلات دیگری باید ایجاد بکنم. اون رو هم دارم به این صورت که باید اول پلین 1 رو انتخاب بکنم، اسکچ رو اون پیاده میکنم و میدونم که از این نقطه این شکل به اندازه 1.5 اینچ پایین تر هست، 1.5. خب این نقطه رو دوباره من فیکس میکنم و همچنین میدونم که اون سر آرک از این نقطه 2/10 و 3/10 که اینجا هست. خب این نقطه رو هم اینجا من انتخاب میکنم و فیکس میکنم و بعد از
این ابزار استفاده میکنم 3 point arc slot. دو سر آرک رو انتخاب میکنم. قطر شعاع رو میدونم 3.8 اینچه، 3 و حدودا 82 شد و این رو هم میدونم عرض شیار شعاع 2 یعنی عرض شیار میشه 4 اینچ. این رو هم حالا فعلا به طور تقریبی میذاریم اینجا و اول من این رو انتخاب میکنم، مقدار شعاع رو اطلاع میکنم، امیدوارم این بار بشه. بله خب وقتی این اطلاع شد این نقطه مرکز رو فیکس میکنم و بعد میرم سراغ عرض شیار که اطلاع بشه به 4 اینچ. این رو هم تایید میکنم و از اسکچ هم خارج میشم و عملا 2 تا اسکچ تایید شده دارم که تو این زاویه اگر بخوام نگاهشون بکنم خب یکی این سمت یکی این سمت. خب من میام اسکچ 2 و اسکچ 1 رو با کلید کنترل با هم دیگه انتخاب میکنم. بعد لافت باز بیس این رو روش کلیک میکنم و این مستقیما پره رو ترتیب میکنه. حالا اجازه بدید من یه بخشی رو براتون توضیح بدم اگر احیانا مشکلی اینجا پیش می اومد من باید چیکار میکردم. ببینید این دایره سبز رنگ رو اینجا ببینید، انتهای کمان دایره‌ای که یه نیم دایره انتهای شیار بود رو اینجا در نظر گرفته، سمت راست کمان رو وصل کرده به دقیقاً نقطه متناظرش تو این یکی شیار. اگر به فرض اینطور نبود و این نقطه جای دیگری مثلا تو این نقطه قرار گرفته بود یا جای دیگری بود، من باید می آوردمش دقیقاً تو نقطه متناظرش می‌ذاشتم. چه اتفاقی میفته اگر این کارو نکنیم؟ پره‌ای که باید هر نقطه به نقطه متناظر خودش وصل بشه، اگر این نقاط اشتباهاً در دو سمت دو تا در واقع اسکچی که داریم قرار گرفته باشن، عملاً یه پیچش ناخواسته توی قطعمون ایجاد میشه، مگر اینکه این جزئی از طراحیمون باشه که بخوایم همچین پیچشی توش ایجاد بکنیم. خب این رو من تایید میکنم. بعد از اون باید بریم توی صفحه فرانت و اسکچ بزنیم. نورمال تو یا همون فرانت ویو رو میتونم داشته باشم. یه دایره ساده از مرکز مبدأ مختصات، قطر دایره 15 اینچ، شعاعش میشه 7.5 رو وارد میکنم. میبینید که یه بخشی از پره بیرون از دایره افتاده. حالا من این رو وارد بخش ایزومتریک ویو میشم که درست ببینمش و میرم توی فیچر اکسترودد کات. خب اینجا من باید از روال بوس استفاده بکنم که کل پره رو در بر بگیره اولا. ثانیاً باید از فلیپ ساید تو کات. فلیپ ساید تو کات چه کار میکنه؟ الان که نزدمش عملا هر چی طراحی کردم رو پاک میکنه الا این بخش بیرونی رو، ولی وقتی که من این رو روش کلیک بکنم تیک بخوره داخلی ها میمونن، بیرون از دایره حذف میشه. این شد نتیجه دستور ما. از روبرو که ببینیم این کمان دایره‌ای رو اینجا مشاهده میکنیم. خب حالا من میخوام این پره رو به تعداد 8 عدد دوران بدم حول همین محور مرکزی که داشتم. پس میرم توی سیرکولار پترن و خب من یه توضیحات اضافی اینجا باید داشته باشم، بعدا خدمتتون عرض میکنم. لافت 1 رو انتخاب میکنم که همون پره باشه و میگم حول چی؟ دایرکشن، یا باید محور بهش بدم یا استوانه‌ای که حول اون محور مد نظرم باشه که الان این شد همون استوانه. تعداد چند تا؟ 8 تا. اکوال و همه چی اوکی. تاییدش میکنم برم ببینم چه اتفاقی افتاده. از روبرو اگر نگاه نکنیم همینجوری که نگاهش میکنم که همه چی اوکیه که، اما بریم ببینیم. از روبرو نگاه کنید، تنها پره‌ای که به درستی برش خورده همین یک پره، بقیه‌شون که کپی شدن عیناً کل لافت 1 رو کپی کرده. اون بخشی که کات اکسترود روش اجرا کرده بودیم رو کپی نکرده. خب پس چیکار کنیم؟ میریم برمیگردیم تو سیرکولار پترن، ادیت فیچرز میزنیم و اونجایی که لافت 1 هست من کات اکسترود 1 رو هم اضافه میکنم و تایید میکنم. حالا چه اتفاقی افتاد؟ حالا تمام پره ها انتهاشون دارای اون کمان هستش. بعد این هم از این باید حواسمون باشه موقع لینیر پترن یا سیرکولار پترن نتیجه نهایی اون بخش از قطعه‌ای که میخوایم پترن بکنیم رو انتخاب بکنیم و نتیجه نهایی یعنی همه آنچه که روش اعمال شده. الان من باید سطوح خارجی و ریشه پره ها رو یه فیلت 1/10 اینچ بزنم. وارد ابزار فیلت میشم، مقدار 1/10 اینچ که خودش پیش‌فرض وجود داره و این خطوط
سر پره ها و ریشه پره ها رو انتخاب میکنم. اول سرشون رو که مطمئن باشیم منظم پیش میریم و هیچ چیزی از قلم نمیفته. اینجا هم من اگر یک بخش از اون ریشه رو بگیرم، بخش روبروش رو خودش اجباراً انتخاب میکنه. میبینید که بعضی از خطوط در واقع ندید هستن، ولی من با لمس اون پره، دقت بکنید که من کلیک نمیکنم رو پره ها، لمسش میکنم تا ریشه‌ش رو بهم نشون بده، بعد رو اون ریشه کلیک میکنم. خب من اجازه بدید از روتیت ویو استفاده بکنم ببینم که چیزی از قلم نیفتاده باشه. خب عملا چیزی که من میبینم تمام اون بخشی که لازم هست وجود داره توی ریشه ها، مخصوصا که به هم خیلی نزدیک هستن. خیلی اهمیت داره که دقت بکنیم چیزی از قلم نیفته. خب عملا این به نظرم اوکی هست. اینجا هم که من ببینم 16 تا دیگه، یعنی برای هر پره یه ریشه یه تاج میشه 16 تا و این رو تایید میکنم و فیلت اینا هم اجرا میشه. و حالا بریم بازم خب دیگه من وارد ایزومتریک نمیشم، حوصلتون سر نمیبرم، میرم تو بک ویو. برای بک ویو من حالا میخوام از یه دستور خیلی ساده استفاده بکنم، سیمپل هولد. سیمپل هولد تو بعضی از ورژن ها تو صفحه هستش، تو ورژنی که من الان دارم استفاده میکنم نیست. به راحتی از اینسرت بخش فیچر سیمپل هولد رو میتونم داشته باشم. خب لوکیشن گفته بهم بده، لوکیشن رو بهش میدم. رو این سطح پشتی سعی میکنم تو مرکز باشه. مقدار عمقش رو 1 اینچ، پهناش یا قطرش رو 8 اینچ قرار میدم و اوکی میکنم. ولی اینجوری که به چشم من میاد آنچنان قرینه نیست، هیچ راهی هم نیست که تو مرحله اجرا این قرینه رو ما اصلاح حواسمون باشه درست انجامش بدیم. ولی اینجا خودش به صورت اتوماتیکی اسکچ 5 ایجاد کرده و اون نقطه مد نظر من یا اون دایره مد نظر من تو این اسکچ 5 و اگه من برم تو ادیت اسکچ و دایره مد نظر رو انتخاب بکنم، خب نقطه مبدا مختصات مشخص شده و دایره رو اینجا میبینم، یک دایره‌ای به شعاع 14 که درسته و ایکس و وای مرکزش که اشتباهه. مرکز باید 0 و 0 باشن به همین راحتی. و این رو تایید بکنم. این الان دیگه عملا در مرکز قرار گرفت. یه مقدار دوران بدم متوجه سوراخ پشت مغزی پروانه میشید که عملا اونجا جاییه که مثلا شفت اون موتور یا چیزی که قرار این پروانه روش سوار بشه، این شفتی هست که اینجا سوار میشه و عملا این درس ما همینجا به اتمام میرسه. میرم توی روتیت ویو، پلین ها رو بر میدارم که نبینم این پلین یک رو و زیباتر بشه دیگه. خب اینه من ذخیره میکنم و دیگه شما رو هم به خدا میسپاریم. سالیدورکس ورکسشن 13 پارت 1 ذخیره میکنیم و میبندیمش. خدایا رو نگهدارتون.